اگر خدای ناکرده کسی نامحرمی را نگاه کند و طمع کند، این مریض است. برابر آیه سوره مبارکه احزاب که فرمود و قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی ولا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقولن قولا معروفا. این مضمون در سوره مبارکه احزاب هست. به زنان پیغمبر دستور میدهد وقتی میخواید با کسی حرف بزنید مردانه حرف بزنید، زنانه حرف نزنید. زن فقط میتواند با شوهرش زنانه حرف بزند، ولی با نامحرم باید مردانه حرف بزند، حرف رقیق نزند، آهنگین نگوید، با جاذبه دار سخن نگوید. فیطمع الذی فی قلبه مرض، فرمود اون مردی که قلبش مریض است طمع می کند. خب این مرض قلب را که نمی شود با این وضع درمان کرد. حسینیه وقتی می تواند مرض قلب را درمان کند، مسجد وقتی می تواند مرض قلب را درمان کند که دستور تقوا عمل بشود. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم عمل بشود، قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن عمل بشود. اینها عدل جامعه است. عدل یعنی کسی حافظ ناموس خود باشد و به کسی ناموس دیگری نگاه نکند.